سه شخص را با ذریعه او سه شخص آتش جهنم را برانگیخته کرده می شود. این حدیث را در صحیح مسلم در شرح این در تفصیل این بروین ببینید که شفیع ابن ماطع این از ابو هریره رضی الله تعالی عنه پرسان میکنه حدثنی بحدیث سمعته من رسول الله صلی الله علیه و ای ابو هریره این قسم حدیث بیان که تو خود از رسول الله صلی الله علیه و سلم شنیده باشی. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه این حدیث را بیان میکنه. هنگامی که حدیث را بخواهد که بیان کنه بیهوش میشود، دوباره به هوش میآید، میخواهد که بیان کنه دوباره بیهوش میشود، بار سوم کوشش میکنه حدیث را بیان میکنه. شفیع بن ماطع این حدیث را گرفت، رفت در شام نزد امیر معاویه رضی الله تعالی عنه خلیفه بودند. در یک مجلس نشسته بودند، بسیاری از دیگر اربابها بزرگان نشسته بودند. در او هنگام از حضرت امیر معاویه پرسان کرد، گفت برای ما ابو هریره رضی الله تعالی عنه یک حدیث بیان کرد 3 مرتبه بیهوش شدن از خاطر بیان کرده این حدیث. گفت کدام حدیث است؟ همین حدیث را برایش بیان کرد. امیر معاویه رضی الله تعالی اینقدر گریان کردند که ریش مبارکشان تر شد از خاطر گریان. اشخاص هایی که در آن مجلس نشسته بودند آنها سرزنش کرد شفیع بن ماطع را که تو چرا امیر المؤمنین را در غمگینی انداختی؟ لیکن امیر معاویه رضی الله تعالی عنه چی گفت؟ گفت نه، سرزنش نکنید این را. گفت بسیار احادیث خوب بیان کرد، دل ما را نرم کرد. سبحان الله. و این حدیث هم از جمله احادیث مبکى صالحین است که امیر معاویه رضی الله تعالی عنه گفت وقتی که ریا اینقدر عمل بزرگ است که سخاوت انسان را، عالمی انسان را، قاری را که قرآن را حفظ میکنه این را برباد میکنه. پس چگونه است به یک انسانی که عام گناه های انجام میدهد و ریا میکنه چی سختی و چی انجام برای باشد؟